سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان عزیزم. ترکیب بندی رنگ امروزتون فوق العاده است. میدونید که از شما یاد میگیرم. سلامت باشید. ما هفته‌های پیش راجع به فرهنگ رفتار صحبت کردیم و اینکه از چه طرقی میتونیم با هم ارتباط برقرار کنیم که البته اینها پایه‌های کار ماست. من امیدوارم که بعدها بتونیم جلوتر بریم و در تحلیل رفتار متقابل رفتارهای پیچیده‌ای مثل بازی‌ها رو هم اینجا بهش نگاهی بیندازیم. وقتی که ما با هم صحبت می‌کردیم از رفتارهای ناکارآمد و کارآمد یک کوچولو با هم حرف زدیم و اینکه رفتارهای ناکارآمد رفتارهایی که به ارتباط مؤثر ختم نمیشه و یک یا هر دو طرف احساس ناخوبی رو توش تجربه میکنن و رفتار انفعالی بود و پرخاشگرایانه بود و انفعالی پرخاشگری. و نکته‌ای که جالب بود و برای من مهم بود روش تمرکز کنم اینه که رفتار ما در واقع برونداد وضعیت روانی ماست. پس رفتار چیزی نیستش که ما بخوایم به عنوان یک ژست و یا یک اکت، یک در واقع عملکرد بیرونی روش تمرکز کنیم. من آنچه که هستم روی رفتار من تاثیر میذاره و این که گفتیم پشت رفتارهای ما تفکر و احساساتی وجود داره. بنابراین ساختار روانی من، نوع فکر من و نگاه من به انسان و موقعیت‌ها، آنچه که به عنوان شخصیت در من شکل گرفته و بنابراین زمان کودکی من و خانواده‌ای که توش بزرگ شدم تاثیر میذاره روی اینکه چطور رفتار کنم. و باز با هم صحبت کردیم که پیام‌های غیر کلامی ما، یعنی زبان بدنمون و چگونگی صحبت کردنمون، بسیار موثرتره از آنچه که میگیم و این پیام‌های غیر کلامی اکثراً تحت تاثیر تحت خودآگاه ذهن منه و من بدون اینکه بدونم بیش از 1000 ریز بیان در هر لحظه تبادل با طرف مقابلم رد و بدل میکنم و او هم به طور شهودی اینها رو دریافت میکنه. خب پس بنابراین آنچه که رفتار میکنم اگر مؤثر باشه و غیر مؤثر تاثیر میذاره روی آنچه که هستم، چون فیدبک میگیرم، و آنچه که هستم هم بدون کنترل تاثیر میذاره روی این چیزی که رفتار میکنم. پس بنابراین تطابق که در واقع باعث میشه رابطه مؤثر ایجاد بشه زمانیه که پیام‌های غیر کلامی من با حرفی که میزنم هم نوا باشه، یعنی شخصیت و موقعیت روانی که از اضطراب به دور باشه و با عزت نفس در واقع بخوام اون رفتار رو اعلام و اجرا بکنم. بسیار خوب. آقای دکتر بابایزاد، ما تا اینجا در واقع بخش عمده‌ای از رفتارهای ناکارآمد رو از زبان شما شنیدیم. یه اشاره در واقع کلی هم به رفتارهای کارآمد داشتین شما، اما قرار شد که اگر موافق باشین اینا رو به صورت مصداقی هم بررسی بکنیم، یعنی اون رفتارهای کارآمدی که ما در طول روز ممکنه داشته باشیم و خدای نکرده رفتارهای ناکارآمدی که زیاد باهاش برخورد میکنیم و کمی هم به قول شما و فرمایش شما اینها رو تحلیل بکنیم به لحاظ رفتاری. حالا از کجا فکر میکنید باید شروع بکنیم؟ بله، من فکر میکنم از اون طیفایی که هفته‌ای پیش با هم حرف زدیم شروع بکنیم و به رفتار قاطع بعدش بپردازیم. من کماکان اون اصطلاح گورخری نگاه کردن و گورخری فکر کردن رو یادمه که لزوما همه چی سیاه و سفید نیست، بلکه میتونه ترکیبی از هر دوی اینها باشه. به زیبایی فرمودید. این در واقع همینه که الگوی رفتار قاطع، الگوی رفتار انسانگرایانه از یک دید انسانگرایانه و فردگرایانه برمیخیزه و اون زمانی که مطلق گرایی به عنوان تفکری در درون من فعال نباشه. زمانی که من مطلق گرایانه به اطرافم نگاه میکنم، مدام در فرار از آنچه که بده و رسیدن به آنچه که خوبه در تعارضم و بنابراین آدم‌ها و محیط اطرافم هم مطلق میبینم، یا بد مطلقه و یا خوب مطلق. اینجا بودش که گفتم حالی جناب مولانا میگه پس بد مطلق نباشد در جهان، بد نسبی باشد. این را هم بدان و اون دیدگاه گورخری در واقع کمک میکنه که ما بتونیم با هم ارتباط موثری برقرار کنیم. طیف هایی که با هم حرف میزدیم، یکی طیف نبود عزت نفس و داشتن عزت نفس بود. گفتم در الگوی رفتار ناکارآمد ما به اون سمت میریم که عزت نفس رو انگاری که در زمان بچگی تجربه نکردیم. اون میزان به احترام به خود و چگونگی پذیرش خود به طور نامشروط رو نداشتیم. اگرم پذیرفته شده بودیم مشروط به کارهای ما بوده و نه بودن ما. بنابراین بودنی مدام مضطرب و دامنه ناامن، اینکه من چطور باشم و رفتار کنم تا دیگران من رو بپذیرند. بنابراین یا منو میبره به انفعال
و پذیرش و تایید طلبی و مهرطلبی و از دست دادن هویت خود، یا میبره به سمت پرخاشگری و در واقع مناقشات جنگی برای غلبه‌مندی خود و اینکه وام میدم و در ظاهر منفعل و در باطن پرخاشی میکنم و مشتی گره کرده در پشت و لبخندی بر چهرهش. و باز صحبت کردیم از طیف بین تفکرات پدرسالارانه و قدرت طلبانه و تفکرات انسانگرایانه و فردگرایانه که در واقع هرچی ما به سمت اون پدرسالاری پیش میریم در واقع نگاهمون اینه که آنچه که من میگم درسته یا آنچه که او میگوید درسته و بلاغیر نادرست خواهد بود. بنابراین نمیتونم رفتاری داشته باشم مبتنی بر همون دیدگاه گورخری. خب آقای دکتر، با این حساب من میتونم به خودم این اطمینان بدم که خیلی خوب، پس این دیگه جزئی از شخصیت منه دیگه، بس در مورد من یه چیز طبیعی، اتفاقایی در گذشته افتاده که من امروز اینجوری شدم و خب همینم که هستم دیگه. میشه اینجوری فکر کرد؟ شما فکر میکنید که میشه؟ شما نظرتون چیه؟ من فکر میکنم این یه خورده پاک کردن صورت مسئله است و در عین حال برفرض من میگم همینم که هستم، اتفاقی افتاده و با اون زمان بچگی که داشتم دیگه تقصیر من نبوده که دیگه گفتن دیگه تو تلویزیون عوامل زیستی و روانی و اجتماعی و فرهنگی هم روش تاثیر میذاره، بخشش هم احتمالاً زیستیه، همه خانواده ما اینجوری هن. پس اجازه بده که من مدام با قلدری و پرخاشگری و سلطه طلبی با دیگران برخورد بکنم و شما باید منو بپذیرین. من گمان نمی‌کنم این درست باشه، چون اتفاقی که میفته اینه که اگر من این رفتار رو ادامه بدم بازخوردش به خود من برمیگرده. یعنی شما محیطی رو فرض کنید مثل یک محیط خانواده و غیره که افراد مدام در حال مناقشات جنگی با همن، مدام بر سر کوچکترین مسائل مثل اینکه کجا بریم مسافرت عیدو، یا چه بپوشیم و نپوشیم، یا چه فکری داشته باشیم و نداشته باشیم و اعتقاد شخصی هر کسی چی باشه، با هم در حال جنگ و مناقشه و قدرت طلبی هن که غالب اوقات هم اصلا موضوع مطرح شده نیست که مهمه، بلکه هویت مضمحل و نبود اعتماد به نفس و ترسای افرادی که باعث میشه بر سر موضوعات رایج مثل اینکه چه بخوریم و نخوریم و بکنیم نکنیم با هم مناقشات جنگی داشته باشن و این چند دهه ناقابل زندگی رو به طرزی تموم کنن که پر از استرس و اضطراب باشه و به هم آسیب بزنن و در واقع چه برداشتی از این دهه‌های کوچک خواهند داشت. دکتر، تکلیف افراد خانواده چی میشه؟ یعنی به هر حال هر کدوم از ماهایی که ممکنه که کمی دچار بد اخلاقی باشیم که حالا هر شکلی یا هر جایی از این زنجیری که شما گفتین یا طیفی که شما گفتین حضور داشته باشیم، تکلیف خانواده در قبال ما چیه؟ آیا پذیرفتن ماه؟ آیا اونها میتونن کاری بکنن در کنار کارهایی که خود ما هم میتونیم بکنیم برای بهبود یافتنمون؟ بله. خب یک خانواده، یک جامعه، یک سیستم و مجموعه اگر افراد حاضر در اون، تعداد افراد حاضر در اون که آگاهن به امور و در واقع مناقشات جنگی نمی‌کنن و میخوان که رفتار موثرتری داشته باشن، بیشتر بشه، خب مسلمه که اون سیستم به عنوان یک خانواده بهتر پیش میره. بنابراین اگر در یک خانواده پدر و مادر و برادر بزرگه همه اینها مدام در حال مناقشات جنگی باشن و در نقش‌های ستمگر و قربانی و ناجی مدام هی جاشون رو عوض بکنن، برای مثال مادر صبح به عنوان ناجی بره سراغ پسر و بخواد که اون رو در واقع حمایت بکنه و بیدار بکنه و بفرسته سر کار و گویا بچه کوچکشه، بعد اون ناراحت میشه که تو چرا با من این کارو میکنی، بعد مادر قربانی میشه و زمانی که قربانی شد عصری با اون پسر ستمگره و این وسط بابا ممکنه که بخواد مداخله بکنه و در واقع یک تیری هم به سمت او برو و همه در حال جنگ باشن و در یک چنین حالتی در واقع ما خانواده داریم ناکارآمد و اگرم بچه کوچکی در این خانواده در حال رشده، این رفتارهای ناکارآمد رو به عنوان یادگیری مشاهده‌ای و یا روانپویایی که اونجا داره طی می‌کنه به هر حال میگیره. اما فرض کن که این خانواده 4 نفره، حالا اون دختر کوچکشون خودآگاهی بیشتری داره یا آموزش‌هایی دیده و حالا پسر هم همراه اون میشه و کم کم مادر هم میاد و میتونم بگم که این سیستم به عنوان یک خانواده کم کم میره به سمت یک سیستم کارآمد. این به این معنا نیستش که اگر من زمان کودکی داشتم یا عوامل زیستی دارم پس غیر قابل تغییره. من اینها رو میگم برای اینکه ما با توجه به ریشه ها از یک سو تغییراتی ایجاد کنیم، از سوی دیگه هم برای نسل‌های آینده که الان داره شخصیتشون در زمان کودکی در خانواده‌ای شکل میگیره و پدر یا مادری یا خواهر و برادر بزرگتری با اونها در تماسند، رفتارها رو جوری تنظیم کنند که او
عزت نفسی داشته باشه که بعدها در جامعه با الگوی رفتار قاطع و کارآمد بتونه که با دیگران ارتباط برقرار کنه و همچنین در روابط شخصیش و عاشقانش و فردیش. با این حساب که شما می‌فرمایین، این یک نقشیه که در واقع به شکل تعاملات رفتاری بین همه اعضای خانواده است و طبق فرمان شما میخوام این سوال بپرسم که من درست فکر میکنم که اگر اسم این رو یک رفتار ناکارآمد بذاریم، اون چه که از من ممکنه سر بزنه، وقتی که در قالب خانواده قرار میگیرم، این من تنها نیستم که تأثیر پذیره یا تأثیر گذارم، بلکه بقیه اعضای خانواده ممکنه در ناکارآمدی رفتار من و تقویتش تأثیر گذار باشه. بله، در واقع اینه که در نگاه سیستمی به یک خانواده اعضا روی هم تأثیر میذارن. یک واحدن اونها، بلکه مجزا نگاهشون نمی‌کنه. تحت مجموعه ها رو هم مؤثرن. تحت مجموعه مثلا والدینی یا زناشویی یا حتی بچه‌ها با هم یا حتی مجموعه فردی که هر کسی با خودش داره. بنابراین وقتی که این تحت مجموعه ها رو هم اثرات نامطلوب بذارن، جنگ بر سر قدرت باشه، اثبات خود باشه و نفی دیگری، اتفاقی که میفته افراد برای محافظت از خود ممکنه که برن به سراغ الگوهای ناکارآمد. نه اینکه لزوما این اتفاق بیفته یا درست باشه، ولی موضوع اینه که الگوهای کارآمد نیاز به فکر کردن دارن، تمرین دارن، همونجور که گفتم ریشه‌ای در عزت نفس دارن، ریشه‌ای در شخصیتی پخته دارن، ولی خب ممکنه که این طیفه بود یا نبودش نیست، صرفا جاهای عزت نفس طرف یا پختگیش به اون میزانی که اونقدر فشار رو باید تحمل بکنه نباشه و خب مسلما بازی در میگیره. خانواده بیشتر و بیشتر در الگوهای ناکارآمد فرو میره. شما خانواده ای رو فرض کنید که پدر هر روز صبح تکلیف میکنه به بچه‌ها. پسری به من میگفت در واقع اتاق مشاوره که پدر من میگه این حق توئه که بفهمی که باید با ما بیای خونه پدر بزرگت و در فلان مراسم شرکت کنی ولا غیر، و بدون که من دارم به تو حق انتخاب میدم. جمله بندی جالبی. بله، و در واقع که کجاش انتخاب وجود داشته من نفهمیدم. فکر نفهمیدم. داره حق انتخاب میده و این انتخاب به پسرش آزادی میده و فردیت میده و انسان بودن رو داره تجربه میکنه. در کار خیلی درست میکنه. کلامیشه و یه خورده جوک شدهشه، ولی فرم غیر کلامیش هم وجود داره. نوع نگاه ها و بعد تبادلات و بعد تحریم هایی که ممکنه انجام بده برای پسرش و غیره، همه اینها در واقع میبره اونا رو کم کم تو قالب مقاومت. این همه نزاع و این همه در واقع اختلاف بین نسل‌ها از کجا میاد؟ چطوره که من میبینم در گروه‌ها پدرها و مادرها نگران بچه‌هاشونن و گمان میکنن که اونا رو دوست ندارن، و در گروه جوانان میبینم که بچه‌ها نگران والدینشونن و فکر میکنن که اونا رو دوست ندارن. همین فکر رو اونا هم دارن. بله. چرا اینجوریه؟ در واقع اینه که ارتباط موثری برقرار نمیشه. گفت و شنودی، دیالوگی رخ نمیده که هر کی در واقع حرف خودشو میزنه و مونولوگ خودشو میخونه و میره تو اتاقش. اینکه به فضای ذهنی هم نمیتونیم نزدیک بشیم و در نگاه پدر سالارانه که منظور من نه فرد پدر بلکه نوع نگاهی است که من هستم که تعیین کننده هستم، در واقع اتفاقی که میفته اینه که افراد برای اینکه از خودشون محافظت کنن در گاردی فرو میرن که این گارد در واقع مانع ایجاد ارتباط موثر میشه. این گارد میتونه قربانی بودن باشه و انزوا، میتونه پرخاشگری باشه و تهاجم، و یا همون انفعال و پرخاشگری که در پی هم در رفتارهای بظاهر و پشت پرده رخ میده. اما الگوی رفتار قاطع که در واقع یک روش ارتباطی است که بیشتر مایلم امروز راجع بهش صحبت کنیم، الگویی است که طی آن ما به بیان مؤثر نیازمون، خواستمون و آنچه که هستیم و بهش واقفیم به عنوان حقوق فردیمون میپردازیم. بنابراین من میخوام خودم رو مؤثر بیان کنم، نه اینکه بیان کنم و برم. بیان مؤثر بیانیه که گفتگو ایجاد میکنه، بیانیه که شناختی از من حاصل میکنه، و این بیان مؤثر در اینکه من چه هستم، چه میخوام، چه نیازی دارم، چه چیزی برای من وجدانگیزه یا نیست و چه حقوقی رو برای خودم در نظر میگیرم.
برای تکنیک هایی رو در این باب داریم. حالا من به واسطه شناخت شخصیم از کاراکتر شما، شخصیت شما، این رو میدونم که معمولا یک گنجینه از مثال ها دارین که تو هر حالت مختلف اون فرد ممکنه چه واکنشی نشون بده. حالا برای الگوی رفتار قاطع در واقع میخوام همین رو بپرسم که کسی که رفتار قاطع داره، کسی که منفعله یا کسی که پرخاشگره، که من در خودم این رو پیدا بکنم که من کدوم یکی از این آدما تو این موقعیتی که در واقع شما معمولا تصویر میکنید، خودم رو پیدا بکنم که کدوم یکی از این کاراکترها بیشتر به من نزدیکه. مثالی داری برای این؟ بله. خب با مثال جلو بریم که در واقع برای من قابل فهم‌تر باشه. خواهش می‌کنم. من میدونم که شما دقت نظر عمیقی در این باب دارید برای اینکه برنامه موثرتر باشه. شما فرض کنید که 2 تا دوست منتظر همن و قراره که یکیشون ساعت 5 بعد از ظهر منتظر اون یکی باشه تو ماشین پایین خونش تا با هم برن جایی. حالا 2 تا دوست یا خانواده؟ حالا میتونیم بگیم حالا مثلا مادر خانواده تو ماشین نشسته منتظر پسرش. خب فرق نمیکنه. یا بالعکس. حالا معمولا آخه برعکسش هست. حالا فرض میکنیم که برای اینکه خب نگاهمونم مدرن تر باشه، مادر خانواده نشسته توی ماشین و منتظره که پسرش از بیرون برسه، جایی با هم قرار دارن و با هم برن مثلا خرید عید بکنن، کارهای مهمی دارن که انجام بدن و ساعت 5 با هم سر مثلا کوچه قرار داشتن. حالا 5 شده 5 و نیم و موبایل پسرش هم جواب نمیده و ایشون از راه میرسه. خب یک اتفاقی افتاده، یک ناکامی رخ داده و اینه که مادر نیم ساعت معطل شده. الگوهای مختلف رفتارهای مختلف رو به همراه داره. الگوی رفتار پرخاشگرایانه توأم میشه با اینکه مادر برای مثال بگه که توی بی‌لیاقته و چند تا چیز دیگه که اینجا نمیخوام بگم، خوبیت نداره. من منتظر تو بودم و کی میخوای بفهمی که باید چطور رفتار کنی و کل هویت اونو میبره زیر سوال. تو از بچگی اینجوری بودی و گمان نمیکنم به هیچ جا هم برسی. بشین بریم، دیر شد. در واقع میبینید در این الگو تهاجم وجود داره. نفی طرف مقابل وجود داره. ورود به فضای ذهنی اون نیست. برای مثال شاید اون موبایلش رو جا گذاشته و تو ترافیکی گیر کرده که براش غیر منتظره بوده و من نمیپرسم که تو چه کردی. حتی موبایلش رو دزد زده و دنبال دزد میدویده. ممکنه اتفاق سناریویی که یا اصلا ممکنه که به هر دلیل دیگه جواب نداده، ولی اینه که من پیش‌فرض و قضاوت خودم رو به عنوان واقعیت در نظر میگیرم، این واقعیت رو اعلام میکنم، ابراز میکنم و در واقع برچسب میزنم به هویت او و کل بینگ او، کل بودن او اینجا مورد تهاجم من قرار میگیره. فرصت دفاع هم نداره اون طرف مقابل. نه، که البته او هم که وای نمیسه به همچین نگاه کنه. معمولا تو خانواده منازعات جنگی در میگیره و میگم این لحظات خوبی رو که میشه در ارتباط مؤثر به سر برد با درد و رنج و مهنت و بیچارگی در واقع همراه میکنه. این میشه الگوی رفتار در واقع پرخاشگرایانه که همونجور که گفته بودم میبینید زیرش اضطرابه، زیرش تفکرات معیوبه، اینکه او به من احترام نمیذاره، من براش مهم نیستم. اگه با دوست دیگه میخواست بره بیرون یه ربع زودترم اومده بود، ولی چون من مامانشم به من بی‌توجهه. یعنی بدترین شق ماجرا رو نگاه میکنه و شاید اینا در تحت خودآگاه باشه و بازنوازی ارتباطات اولیه در زمان کودکی باشه، جایی که من دوست داشتم احترام، محبت، توجه و نوازش رو دریافت کنم. این من اون مادره، درسته؟ بله، این من اون مادر. این میشه الگوی رفتار پرخاشگرانه. الگوی رفتار انفعالی اینه که اصلا مادر از نیازش که دوست داشته سر وقت باشه، احساسش که میتونه احساس اجحاف باشه، خشم باشه یا حتی ترس باشه که چه اتفاقی افتاده، هیچ حرفی نزنه و در درون خودش در واقع بریزه و همین جور قربانی بشه، احساس اجحاف کنه، در واقع خودش رو آسیب بزنه و بعد بگه بشین بریم و بعد برن و حالا کارشون رو انجام بدن، ولی به خودش این اجازه رو نده که راجع به حقوق فردی خودش به عنوان یک فرد و نه مادر که دوست داره آنچه رو که میخواسته انجام بده سر موقع باشه حرفی زده باشه. ولی یه الگوی دیگه که میدونید رایجه، الگوی انفعالی پرخاشگریه. اون موقع هیچی نمیگه، میگه بشین دیر شد بریم، قیافه میگیره کل مسیر. اما بعدش مثلا قراره که فلان چیز رو بخرن برای پسرش،
میگه نه بودجه براش نداریم. یا اینکه موقعی که پسرش قراره مثلا فرداش کاری رو انجام بده، مثلا مهمانی داشته باشه خونه‌شون، یا اینکه از مامانش تقاضایی بکنه، اونجا تلافی میکنه و به شدت اونو طرد میکنه. یعنی اینکه ما به موقع سر موضوعی که پیش اومده گفتگویی نمیکنیم، انفعال حاصل میکنیم، ولی احساس اجحاف و خشم و ناکامی و غم و تمام احساسات نامطلوب اون رو نهل بلکه ذخیره میکنیم، که یک جایی هم ما در تحلیل رفتار متقابل میگیم تمر جمع کردن. یعنی انگاری که این تمرها رو جمع میکنیم، این از این کارت، اونم از دیروزت، اونم از نوع لباس پوشیدنت، حالا نوبت من شد و حالا نوبت من، و یک بازی حالا گیرت آوردن حسابی. این بازی حالا گیرت آوردن من زیاد شنیدم. ما الگوهای بازی هم داریم درسته توی رفتارها؟ بله، من امیدوارم که در سال آینده اگر برنامه رو در واقع ادامه بدیم و من باشم، راجع به بازی ها با هم صحبت کنیم توی رفتارهامون. بله، منتها قبلش باید من یه خورده پایه های در واقع تحلیل رفتار متقابل و اینکه والد و بالغ و کودک درون چی و تبادلات چطور هست و اینها رو راجبش با هم گفتگوهایی بکنیم. این بازی که الان ازش اسپردیم بازی حالا گیرت آوردمه که مادر میاد نگه میداره، به قول شما این تمرا رو جمع میکنه و بعد سر بزنگاه بگه که خب حالا نوبت من شد دیگه، بس نه نمیشه، نمیکنم این کارو برات. دقیقاً. و خب میبینید هر ستای اینا به کجا ختم میشه؟ آیا جز این که افراد این خانواده، این مادر و پسر با هم مناقشات جنگی کنند، زمانشون رو با تهاجم، با قهر و احساسات ناخوب طی بکنن، و از همه مهمتر شخصیتی رو روش تحکیم کنن که بعدا با بقیه افرادم تکرار بکنن. همینطوره. یا پسری که از مادرش دل بریده در یک رابطه دیگه به کلی وا بده و بخواد مادرش رو در اونجا جستجو بکنه. واقعا اتفاقا میفته. آقای دکتر، ما سوال برنامه امروزی که در واقع با هماهنگی خودتون هم آماده کردیم، اگر موافقی من بخونم، برای اینکه فکر کنم الان جای خوبیه برای اینکه از یک الگوهای رفتاری ناکارآمد می‌خوایم سوئیچ بکنیم بریم به سمت کارآمدش، و این وسط میتونه کمک بکنه به فرصتی برای تفکر ما. کدام یک از انواع تفکرات و یا احساسات زیر مانع ایجاد رابطه موثر نمی‌شود؟ بزنید یه بار دیگه بخونم. کدام یک از انواع تفکرات یا احساسات زیر، همونطور که زیر نویسم داره میشه، مانع ایجاد رابطه موثر نمی شود؟ 1. مطلق گرایی، 2. تفکرات پدرسالارانه، 3. فرد گرایی و 4. احساس اجحاف. سامانه 30044 سامانه پیام کوتاه ماست. شما علاوه بر اینکه میتونید در واقع نظرسنجی ما شرکت کنید و گزینه مورد نظرتون رو برای ما ارسال بکنید، میتونید در واقع به ما لطف بکنید و با اعلام نظرتون در مورد بخش‌های مختلف برنامه طول ما رو راهنمایی کنید. مادری داریم که منتظر فرزندشه، نیم ساعت دیر اومده آقای دکتر بابایی‌زاد، و حالا توی 2 الگوی رفتاری شما توضیح دادین که یا ممکنه تو حالت پرخاشگری پرخاش جدی بهش بکنه و همونجا رابطه رو به تنش بکشونه و حرکت کنن، میتونه نگه داره این رو و بعد جای دیگری بروز بده به عنوان حالا گیرت آوردم، بازی که شما گفتین، یکی کلا در خودش بریزه که پرخاشگر، انفعالی پرخاشگر و انفعالی نام گذاشته. در واقع این ستا رو راجبش کوچولو با هم حرف زدیم. خب حالا اگه موافقید اون قسمت ماجرا رو ببینیم، یعنی به سمت مثبت اون طیف و اون قسمت سفید اون رنگ گورخری نزدیک بشیم. بله. خب 2 هفته پیش وقتی ما دیدگاه گورخری رو با هم صحبت کردیم، توی گورخرم سفید و سیاه همیشه آقای دکتر. آره، اتفاقا من برای هم میگم سفید و سیاه، چون بعضی از ویژگی ها نمیخوام ویژگی ها رو با هم قاطی کنم و به خنثی خاکستری برسم. ولی میخوام من بگم که ما ویژگی های انسانی رو داریم. ویژگی های انسانی فقط ویژگی های مطلقاً مناسب نیست. یعنی آدمی نداریم که همه چیزش معتدل باشه. به هر حال تو هر کدوم از حوزه‌اش به یه سمتی از اینا گرایش بیشتری داره و مجموعه ای از این سفید و سیاه ها. همه چیزش خاکستری نیست. بله، میتونم یه مهربانی متوسط، یه خشم متوسط، یه عشق متوسط، مطمئنا تو بعضیاش بالا و پایین داره. تو بعضیاش با توجه به شرایط زیستی، روانی و در واقع فرهنگی و اجتماعی که توش بزرگ شدیم، اون عواملی که با هم صحبت می‌کنیم، ممکن بعضیش خیلی پررنگ باشه، بعضیش کم رنگ‌تر باشه. این در واقع میخوام بگم که ما مجموعی هستیم از ویژگی‌ها و صفت‌ها و حالات مختلف و این ویژگی و صفت‌ها در درجه‌های رشته زیستی داره. و بعد حالا بافت گورخری به قول خود شما. خب این آدم، من داشتم برنامه رو دیروز می‌دیدم پای تلفن که با شما صحبت می‌کردم، دقت کردم دیدم که کاغذ دیواری پشتمونم کم گورخری نیست. بله همینطوره.
همینطوره، همین ترکیب بندی. آره دوستش داشتم. البته یه آبی هم داره وسطش. راه‌های مختلفی داره که دکوراتور برنامه شما همیشه با سلیقه است. خواهش می‌کنم، لطف دارید. خیلی ممنون. خب و همونجوری که 2 هفته پیش صحبت کردیم، برای داشتن رابطه مؤثر ما میبایستی که دیدگاه گورخری داشته باشیم، مطلق گرایی رو کنار بذاریم و اینکه من کودک معاب نابالغ به دنبال مطلق خوبی باشم که به عنوان ناجی به سراغ من بیاد یا من به سراغ او برم و بخوام همه چی رو جوری نگه دارم که فکر میکنم بعد مناسبه، اینا یه خورده در عمل اتفاق نمیفته. وقتی ما با دیدگاه گورخری با خودمون و دیگران وارد عمل بشیم، اتفاقی که رخ میده اینه که میتونیم خطاها رو به عنوان بخشی از واقعیت انسانی در نظر بگیریم و به عنوان رفتار او، یک راهی از ویژگی‌های او، نه کل هویت وجودیش، با هم صحبت کنیم. میتونید تو همین مثال یکم توضیحش بدین؟ بله، ببینید رفتارهای ناکارآمد زمانی شکل میگیره و اوج پیدا میکنه که من کل هویت اون آدم رو با اون ویژگیش یکسان میدونم. اون دیر اومده پس آدم بدیه. پس بده، اصلا به من توجه نمیکنه، فقط به اون یکی توجه میکنه، من هیچم براش. ببین هم کل هویت من نادیده گرفته میشه و هم او. پس بنابراین باید به اشد مجازات تنبیه بشه. اصلا تا اومد سوار ماشینشه گازشو میگیرم میرم بدون که بفهمم این رفتار رو از چه چیزی داره نشأت. گاهی اوقات وای میسم بیاد بعد گازشو میگیرم میرم، حتی سوارش هم نمیکنم. آره دیگه، بخوام همچین یه درست حسابی گیرش بیارم. و ولی اینکه من رفتار اون طرف رو از کل هویت وجودیش جدا بکنم، اینه که رفتار اون رو دارم در اون بستری که انجام شده و اتفاقی که افتاده در اکنون رو اینجا میسنجم و نه اینکه بخوام یک مطلقی رو خوب یا بد در نظر اون تو ذهنم داشته باشم. برای همینه که دیدگاه گورخری یا عدم مطلق گرایی کمک میکنه که ما نگاه انسان گرایانه داشته باشیم، کمک میکنه که بتونم با طرف مقابلم حرف بزنم. برای همینه که فردی که الگوی رفتار قاطع داره تفکرش برنده است. دکتر دارم لحظه شماری میکنم، تو همین مثالتون یه نمونه بگید که اون آدمی که الگوی رفتاری قاطع داره یا گورخری نگاه میکنه چه کار میکنه؟ بله، پس بنابراین ما وقتی که پایه‌های رفتار و فکر و احساس میدونیم، اینو من بگم که فکر او برنده است و احساسش امنه. فردی که الگوی رفتار قاطع داره زودی دچار اضطراب نمیشه، چون عزت نفس قوی داره. دلیلی نداره که اون آدم من رو تحقیر بکنه. بله، اگر دیر آمده به این معنی نیستش که من موجود بی ارزش و پجیزی هستم و اون میخواد اینو به من حالی بکنه، ولی من بهش نشون میدم که نمیتونه حالی بکنه. من دامنه امن دارم، امنیت دارم، اضطرابم بالا نیست اونقدر که زودی برم زیر سوال پیش خودم یا دیگری رو زیر سوال ببرم. برای این حالا رفتارش خیلی جالبه، همیشه طبقه بندی شده، دانشمندای زیادی روش کار کردن، علل خصوص افرادی که روی رفتار درمانی و شناخت رفتار درمانگری کار میکنن خیلی اوقات آموزش قاطعیت و اظهار وجود دارن برای مراجعینشون و جزو تکنیک های غیر تحلیلی حساب میشه، مثل در واقع تحلیل های پیشنویس زندگی در تحلیل تبادلی یا روانکاوی نیست، ولی تکنیکی که کار میکنه. من خیلی با این اصطلاحات آشنا نیستم. بله، من نباید اینها نه خواهش میکنم، نه من میگم آشنا نیستم که یادم به تدریج بعداً توضیح بدم که چی هست. در الگوی رفتار قاطع اولین کاری که میکنیم از قدرت من، ضمیر من استفاده میکنیم. این خیلی معجزه میکنه. شما ملاحظه بفرمایید، مادر میگه که تو نمیفهمی من اینجا معطلتم نیم ساعت، اما مادر دیگه میگه من نیم ساعته که اینجا منتظرم. خب تا اینجا. پس بنابراین در الگوی رفتار قاطع تو نداریم، من داریم و این من گفتن دفاع رو کم میکنه، حالتهای جنگی رو کم میکنه. چون وقتی میگم تو و اگه این با زبان بدنی تحکم آمیز یا حتی رنجیده خاطر، رنجور نما تو هم باشه، من میرم در قالب مقاومت که دفاع بکنم که نه، این تویی که میگه اون قدم بد نیست. پس بنابراین دلیل تراشی و تهاجم و غیره صورت میگیره. پس اولین گام در الگوی رفتار قاطع اینه که به خاطر بسپاریم آنچه که میخواییم بیان کنیم با ضمیر من و بعد بدون قضاوت اتفاقی رو که افتاده و مشاهده کردیم بیان میکنیم. الگوی رفتار ناکارآمد میگه من نیم ساعت اینجام و در واقع تو نمیفهمی که من چه احساسی دارم.
و بعد میگه که بس که بی‌توجهی و بس که همه زندگیت روی حواست، بشین بریم دیر شد. اما در الگوی رفتار قاطع، حالا اون قسمت منش رو من مشترک گفتم، میگه من نیم ساعته که اینجا و میبینم که تو الان رسیدی. توش قضاوتی نیست که تو نمیفهمی، به من بی‌توجهی، نمیدونم کجا بودی، با کی بودی. نه، در واقع بیان مشاهده به صورت خنثی و بدون اینکه ما بخوایم پیش‌فرض‌ها و قضاوت‌هامون رو با اون چیزی که اتفاق افتاده قاطی بکنیم. پس میشه استفاده از ضمیر من و بیان آنچه که رخ داده و مشاهده کردم. و گام سوم که خیلی مهمه اینه که میگن احساساتتون رو به کلام درارید. بخش مهمی از ارتباط احساساته. وقتی ما راجبش حرف بزنیم، این چیزی که دارم احساس میکنم تو رابطه، خب رابطه عمیق‌تر میشه و طرف بیشتر وارد فضای ذهنی من میشه. در حالت ناکارآمد حال من اون موقع میفهمه. آره، میگه تو نمیفهمی که من اینجا معطلتم، بس که پسر مثلا داب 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 هستی و در واقع بله و از بچگی هم همین بودی، آدم نمیشی، بعدم نخواهی شد دیگه. نخواهی شد. یعنی یک رفتار پر از قضاوت و تحکم و فشار. اما در حالت الگوی رفتار قاطع میگه من نیم ساعتی که تو ماشین منتظرتم و احساسشو میگه. حالا میتونه بگه احساس نگرانی دارم یا بگه نگرانم که کجا بودی. و مرحله بعد اینی که بعد از این که میگه که در واقع من در این جایگاه هستم و فلان چیز رو دیدم و فلان احساس رو دارم، اینه که خواستش رو بیان میکنه، انتظارش رو بیان میکنه، محدوده ها رو میگه انتظارم اینه که ما به موقع بریم بیرون، ولی به من بگو که چی شده. اجازه میده طرف مقابلم حرف بزنه. بس یه بار من اینا رو به هم میچسبونم. نمیدونم چقدر وقت داریم. نه وقت داریم، 5 دقیقه وقت داریم. بله. حالت 1. تو نمیفهمی که من اینجا منتظرتم، بس که بی فکری و داب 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 داب، بشین بریم، حوصله‌ام ندارم، آخرین باریه که با تو قرار میذارم. در حالت الگوی رفتار قاطع میگیم که من از 5 منتظرتم و نگران شدم، یه خوردم احساس اجحاف داشتم چون نمیدونستم به چه دلیلی نیومدی و انتظارم اینه که وقتی با هم قرار داریم به موقع همو ببینیم. به من بگو ببینم چی شده بود. میدونید کدوم اینا مقاومت در شما شنونده ایجاد میکنه؟ به طور مشخص اولی. بله. و برای ما وقتی رفتاری بکنیم که طرف مقابل تهدید شه عزت نفسش، میره تو قالب مقاومت و مناقشات جنگی در میگیره. اتفاقا تو قسمت دوم من احساس احترامم به اون کسی که داره این حرف رو به من میزنه خیلی خیلی بیشتره و احساس همگامی و همنوایی باهاش. یعنی حتی شاید منو به سمت منی که در واقع تو گام اول، تو قسمت اول ممکنه پرخاشم بکنم که آقا مثلا خودت خیلی آدم خوشخولی هستی، حالا مثلا میدونی منظورم چیه، یه همچین واکنش‌های عمومی. تو حالت دوم ممکن میگم آقا من شرمنده‌ام، مثلا ببخشید فلان شد، یا حتی به هر دلیل قول میدم دفعه بعد اینجوری نشه. یعنی اصلا شکلم شاید عوض بشه. کاملا درست میفرمایید. کاملا در واقع تعریف الگوی رفتار قاطع میگه باعث ترمیم عزت نفس طرفین میشه، احترام متقابل به همراه میاره، چون ریشه در فردگرایی و انسانگرایی داره و نه تفکرات مطلق گرایانه. وقتی میگم که من منتظرت بودم و نگرانم و انتظارم اینه، انتظارم هم میگم که ما وقتی با هم قرار داریم سر قرارمون به موقع برسیم، به من بگو که چه شده. یعنی هم به خودم احترام میذارم و نیازم و خواستم، اینکه دوست ندارم نیم ساعت معطل بشم، و هم به تو احترام میذارم. یعنی باور دارم که تو من رو دوست داری، به من احترام میذاری و تو هم آدم محترمی هستی، ممکنه برات مشکل پیش اومده باشه. بله، و به من بگو که داستان چیه. به تو احترام میذارم، حتی میتونی به من بگی که نمیخوام باهات بیرون بیام. این هم یه شق قضیه است. و حالا راجع به اون موضوع میتونیم صحبت کنیم که چه میشه که یک مادر و پسر با هم بیرون نمیخوان برن. یعنی لایه‌های عمیق‌تر رو تو رابطه میبینیم، نه صرفاً به سطحیات بپردازیم. برای الگوی رفتار قاطع که خیلی کمک میکنه و در رنجش زدایی که حالا دیگه نزدیک پایان سال و اینها هم هست، خوبه که البته همین بحث رنجش زدایی تو هفته بعد جدی و کامل ادامه بدیم، رفتار قاطع و رنجش زدایی. بله میتونیم ادامه بدیم که در رنجش زدایی یا ما میگیم کلیرنس، یعنی پاک کردن رابطه، تنها زمانی اتفاق میفته که الگوی رفتاری ما تو اون رابطه
قاطع باشه. البته پاک کردن به معنی تمیز کردن، بعد تمیز کردن و رفت و روب حذف کردن و نه اینکه در واقع مشخص کنیم رابطه چیه. برای خیلی اوقات توی رابطه ای الگوی رفتار قاطع رخ نمیده چون رنجش های سالیان همینجور باقی موند و طرفین در حالت دفاعی هستن و هر کسی میخواد بگه که حق با من. بسیار عالی. جنبندی خیلی کوتاه در حد 1 دقیقه آقای دکتر بابایزاده. خواهش میکنم. جنبندی کوتاه اینه که اگر ما بخوایم این دهه‌های عمرمون رو با حالت روانی بهتری طی کنیم نیاز به ارتباط داره. نمیتونیم تو اتاقمون تنها بشینیم و عمرمون رو سپری کنیم. ارتباط درش نوازش و تبادل‌های انسانی ارزش داره. چون باعث میشه که ما سطح سلامت روانی بیشتری داشته باشیم و از نظر ساختار زیستی هم تفاوت داره حالتهای مغزی ما. در الگوهای رفتاری ناکارآمد انقدر مناقشات جنگی در میگیره که در واقع ما احساس ناخوب و وضعیت روانی و جسمی ناخوبی رو هم مدام تجربه میکنیم و این فاصله رو در واقع فاصله زندگی تا مرگ رو با احساسات ناخوبی پر میکنیم. در الگوی رفتار قاطع احترام به خود و طرف مقابل، بیان با ضمیر من و احساس و خواسته و نیاز باعث میشه که در واقع رفتاری با احترام متقابل و ایجاد عزت نفس رخ بده که در اون فردیت جاش رو میده به در واقع یعنی جای نگاه‌های پدرسالارانه رو میگیره و در واقع جای مناقشات جنگی رو هم پر میکنه. بسیار عالی. آقای دکتر بابایزاده، ابراهام لینکلن یکی از در واقع مشهورترین افرادی که در پایان نظام بردهداری در آمریکا خیلی تاثیرگذار بوده. یه جمله خیلی جالب داره که شاید پایان بخش خوبی باشه. میگه که شاید باور کردن افراد همیشه کار خطرناکی باشه، ممکنه که کار خطرناکی باشه، اما باور کنید که باور نکردن افراد کار خیلی خطرناکیه. موافقم. سپاسگزارم ازتون که امروز همراه ما بودید. من هم از شما و تیم بسیار خوبت.